دوستان عزیز، توی این مرحله به شیرمون اضافه میکنیم و هم میزنیم تا کاملا با هم دیگه مخلوط بشن. توصیه میکنم که حتما این دسر خوشمزه رو درست کنیم و این دسر هرچه بیشتر تو یخچال بمونه خوشمزه تر هم میشه. و من کاملا هم زدم و حالا میذارمش روی گاز و شروع میکنم به هم زدن. و بعد از اینکه کمی سفت شد حالا بهش کره که ما به 50 گرم کره نیاز داریم اضافه میکنیم و دوباره هم میزنیم و باید غلظت این موادتون به اندازه فرنی باشه. و بعد از اینکه کره ما کاملا حل شد خامه رو بهش اضافه میکنیم و دوباره باید هم بزنیم. خامه رو زمانی اضافه میکنیم که کره ما کاملا باز شده و قابلمه رو از روی گاز برداشتین و گذاشتین یکم از حرارتش کم شده و بعد باید خامه رو اضافه کنیم. حالا هم میزنیم تا خامه ما کاملا با بقیه مواد هم مخلوط و یک دست بشن. حالا از موادی که داریم به 2 قسمت مساوی تقسیم میکنیم.
و به یکیش باید کاکائو اضافه کنین که حتما کاکائوتون رو علک کنین وگرنه داخلش حالت گلوله‌ای میشه. حالا من کاملا هم میزنم تا با هم دیگه مخلوط بشن و به ظرف دیگه‌مونم میتونیم زعفرون اضافه کنین که اینم خیلی خوب و خوش‌طعم میشه، ولی من یکی رو کاکائویی کردم و یکی رو هم ساده. و حالا داخل ظرف مورد نظرمون لایه اول و بیسکویت پیتیبور میذاریم و حالا از مایعی که کاکائو بهش اضافه کردیم و میریزیم روی بیسکویتمون و کاملا صافش میکنیم. و من برای این دسر از موز و گردو استفاده کردم که این کاملا سلیقه‌ایه، ولی اگر استفاده بکنین خوشمزه تر میشه. حالا من کاملا روشو موز میذارم و بعد روشم کاملا گردوی خورد شده میریزم و حالا از مایه کریمون کاملا روی گردومون رو پر میکنیم و کاملا صافش میکنیم و دوباره بیسکویت میذاریم. برای این لایه هم دوباره میتونین از موز و گردو استفاده کنین که من فقط از یک لایه موز استفاده کردم و اینو کاملا روشو بیسکویت میذارم و از مایه کاکائویی روشو کاملا پر میکنم و بعد باید سطحشو کاملا صاف کنیم و حالا از مایه کرمی که داشتیم و کاکائویی من داخل یه نایلون کردم و روش و حالا به هر مدلی که دوست دارین میتونین تزیین کنین. امیدوارم که از این ویدیوی من خوشتون اومده باشه و این دسر خوشمزه رو درست کنین در کنار عزیزانتون از خوردنش لذت ببرید. اگر ویدیو من دوست داشتین لطفا لایک کنید و برای دوستاتونم بفرستید. لایک و کامنتاتونم که کلی به من انرژی میده و کمک میکنه ویدیوهای من به افراد بیشتری نمایش داده بشه. خب من اینجا بعد از اینکه یک لایه کرمی و یک لایه کاکائو ریختم با یه سیخ چوبی شروع کردم به مدل دادن. مرسی که مثل همیشه همراه من بودی تا یه خوشمزه دیگه. خدا یار و نگهدارتون.